5 ماده غذایی که میتونه باعث بروز خشونت در رفتارهای شما بشه. دوستان عزیزم سلام، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و امروز با یک ویدئوی جذاب و علمی در خدمتتون هستم. تا به حال فکر کردید غذایی که میخورید میتونه روی رفتارهامون تاثیر بگذاره یا نه؟ امروز به بررسی این موضوع میپردازم که چطور تغذیه میتونه باعث بروز خشونت بشه و راهکارهایی رو برای جلوگیری از این مسئله ارائه میدم. علاوه یه تحقیقات یک پزشک معروف آمریکایی به نام دکتر مایک هایمن درباره ارتباط خشونت با رژیم غذایی. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. احتمالا براتون پیش اومده که وقتی گشنتون هست عصبانی بشید و زود واکنش نشون بدید. اما چرا این اتفاق میفته؟ طبق نظریه دانشمندان مصرف کربوهیدرات‌ها باعث تولید هورمونی در مغز میشه که عملکرد اون تقویت خلق و خو و رهایی از افسردگی و همچنین تنظیم خواب هست. مطالعات نشون میده افراد بین 14 تا 30 دقیقه بعد از دریافت کربوهیدرات احساس انرژی پیدا میکنن و رفتارش رو بهبود پیدا میکنن. اما منبع کربوهیدرات چی است؟ میوه‌ای مثل کیوی، سیب، موز، نخود فرنگی، توت فرنگی، غلات کامل، حبوبات، لبنیات و عسل و سبزیجات که سرشار از کربوهیدرات هستند. اما قابل توجه افرادی که برای کاهش وزنشون میان نون و برنج و کربوهیدرات رو از رژیم غذایشون حذف میکنن. عزیزان، دریافت کمتر کربوهیدرات موجب پرخاشگری و افسردگی میشه. باید به این نکته خیلی دقت بکنید و در رژیم غذاییتون تا حدی از این مواد هم استفاده بکنید. اما نکته دوم تاثیرگذار در خلق و خو و رفتارمون تاثیر گلوکوز خون هست. محدوده قند خون بین 72 تا حدوداً 120 هستش. کمتر از این مقدار علائمی رو بروز میده مثل تحریق شبانه، رنگ پریدگی، تپش قلب، تحریک پذیری، پرخاشگری و خستگی و فراموشی و رفتارهای غیر طبیعی. محققان اومدن روی علت بروز رفتارهای آنی و جنون‌آمیز مطالعاتی رو انجام دادن. عجیب ترین نکته‌ای که بهش رسیدن این بود که هایپوگلایسمی و افت شدید خون در این افراد دیده میشه. بالعکسش هم بود تا افزایش خیلی زیاد قند خون هم همین تاثیر رو روی رفتار داره. نکته این که از نوسانات شدید قند خون، افت شدید و افزایش شدید قند خون باید جلوگیری بشه. مصرف قند و شکر به صورت ناگهانی و زیاد خیلی خطرناک و اشتباه هست. شاخص گلایسمی خون رو به سرعت بالا میبره و با همون سرعت هم کاهش میده. پس قند خون رو با مواد طبیعی مثل خرما و عسل تامین کنید، نه با تنقلات و قند و شکر و شکلات‌های مصنوعی. اما مورد بعدی که به طور مستقیم هم روی خلق و خو تاثیر زیادی داره برخی ویتامین‌ها و مواد معدنی هستند. تحقیقات روی افرادی که افسردگی دارن انجام شده نشان از کاهش شدید فولیک اسید در این افراد داره. ویتامین B12 هم همین اثر رو روی اعصاب و روان و اخلاقیات داشته و رفتارهای خشونت آمیز با کمبود این ویتامین ها افزایش پیدا میکنن. و محققان تغذیه توصیه میکنن که مصرف یک سری مواد غذایی مثل کلم بروکلی، لوبیا چیدی، تخم آفتابگردان، نعنای خشک، آب گوجه فرنگی و موز باعث تامین این ویتامین ها و کاهش رفتارهای خشونت‌آمیز در افراد میشه. و اما چهارمین مورد کمبود آهن هست. افراد مبتلا به کم‌کنی فقر آهن علائم اضطراب و استرس رو بیشتر نشون میدن. مصرف آبیشم، ماهی، نخود و عدس، کشمش و اسفناج در رژیم غذایی خیلی مهم هست تا دچار علائم افسردگی و اضطراب نشید. اما دوستان، مورد بعدی برای کاهش نوسانات خلقی پرهیز از مصرف الکل و مواد مخدر هست. مصرف مواد مخدر و الکل به طور مستقیم روی سلول‌های عصبی و نورون‌ها تاثیر میگذاره. تاثیر منفی هم میگذاره، باعث نوسانات خلقی خیلی شدید میشه، سرخوشی شدید و پاسخ‌ها و واکنش‌های آنی شدید رو موجب میشه. لطفاً به سلامت روان و جسمتون خیلی بیشتر از اینها اهمیت بدید و اگر خدا نکرده مصرف الکل و مواد مخدر رو دارید پرهیز کنید و از زندگیتون حذف کنید. و مورد بعدی این که از مصرف غذاهای فرآوری شده و صنعتی پرهیز کنید و مواد غذایی طبیعی و تازه استفاده کنید و همچنین مصرف کافئین رو در حد متعادل نگه دارید. تا حد امکان مصرف قهوه رو کاهش بدید و از منابع کافئین طبیعی مثل چای سبز استفاده کنید تا دچار نوسانات شدید خلقی نباشید.
اما دوستان عزیزم، نکته پایانی ویدئو این که دکتر مارک هایمن، پزشک و محقق آمریکایی، یه تحقیق فوق‌العاده‌ای رو روی زندانیان جرایم غیر عمد انجام دادن و نتایج تحقیقاتشون باور نکردنی بود. نشون داد که این افراد اگر به رژیم غذاییشون مکمل‌ها و ویتامین‌های خاص رو اضافه بکنن، درصد بروز خشونت تا 86% کاهش پیدا میکنه. دوستان آمار خیلی جالبیه، یعنی فقط چند تا ویتامین و مواد مغذی و البته تغذیه مناسب میتونه آمار جرم و جنایت رو حتی در زندان‌ها به طرز باور نکردنی جابجا بکنه و کاهش بده. اما دوستان عزیزم، غیر از مواد غذایی و ویتامین‌ها و مکمل‌ها و دقت به رژیم غذایی، چند تا کار دیگه هم هست میتونید انجام بدید برای آرامش روان و بهبود خلق و خو. پیاده روی ملایم در فضای آزاد، تنفس‌های عمیق، ورزش منظم و موسیقی گوش کردن، موسیقی‌های ملایم و همچنین حتی نقاشی کشیدن میتونه باعث آرامش اعصاب و روان شما باشه و خلق و خوی شما رو خیلی تحت تاثیر قرار بده. مواظب قلب مهربونتون باشید. ممنونم از نگاه زیباتون. لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.